از یه سنی به بعد دیگه برات مهم نیست کی چی گفت، کی رفت، کی موند، کی دلخور شد. دیگه به هر سلامی دل نمیدی و به هر خداحافظی نمیبازی. دیگه نه خوشحالیت به کسی بنده، نه غم تو با کسی قسمت میکنی. از یه سنی به بعد دیگه اصرار نمی کنی، چون یاد گرفتی هر کی بخواد بفهمه با نیم نگاه هم میفهمه و هر کی نخواد بفهمه با 1000 تا دلیلم نمیفهمه. از یه سنی به بعد بیشتر از آدمای جدید دنبال آرامش قدیمی میگردی که یه روز تو خلوت خودت پیداش کردی. از هیاهو و بحث و اثبات خودت میزنی بیرون، میری سمت بی‌تفاوتی عاقلانه. نه اینکه دلت سنگ شده، نه، فقط یاد گرفتی روحتو ارزون نفروشی. از یه سنی به بعد سکوتت میشه فریاد، نگاهت میشه مرز و رفتنت میشه سنگ قبر رابطه هایی که دیگه نمیارزیدن.